من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله الله اللعن الدائم على عبد الله من الآن إلى يوم لقاء الله. ما بعد نتنازجو تصنيف يقبو زلزلات سخن يا رعد برق يوم دي يا نقبلهم كاربولهم يا قسم يوسف آنچik چیانو ختم چه دیچی سن لا یعنی سب شخمو بس ادا شد نام استان خود مابا موریال بسه یا گذشته چیکان گور چوکنا شنزوتی حسابی که گور به سوناری ده وقت پیانوک آیت الله سیستانی نا آیت الله مکارم شیرازی فی اخبوز کسال بیوندوک احتیاط مستحب بوس یابنا واجب زیر ما بوس باقی آقایون گامه زیر واجب این که زندگی دوک سیمانت برنام اینا بار گوشه این زیر آیت الله مکارم نا شیرازی فی اخبوز احتیاط مستحب بوس دیو مسئله چیک چیک یا مسئله چیک چی نامه سم کوز شتاخنی پیاق پو باس من ریاب نپتا سون باطل این سوپا غلط بخن این سوپا ده وقت پیانو کوز شتاخنی پیاق پو ینگ بوز اگر وقت یود نا ادا وقت مت پا بسد نا قضا یا بخشی شویا یا مسئله چیک چی نامه سم شتاخنی پیاق وقت پونا جغزری پیاق وقت پو اینسکا دومنو ده وقت پیانو اینسکا وقت فعل هلیوتنا گاو بدون لبن نبوس چان هرجا مت فنام انسان جغزری پیاق پولا وقت بدوخس دکتو و شتاخنی پیاق پولا وقت یود نرک جغزری پیاق پو بوز شتاخنی پیاق پو گام نبوس فنام انسان جغزری پیاق پو وقت معمویت و شتاخنی پیاق پو قضا چه خطر نه ده وقت بیانو شتاخنی پیاق بدون لباس جغزری پیاق پو گام نبوس تنام انسان شتاخنی پیاق پو بین دوهی پیاق پو جغزری پیاق پو بین یوت بین بیش کلا پتاسون اوهو پیاق پو دیگر شتاخنی پیاق پو سو و وقت پو تانسون سینجو وقت دوخشادو ده وقت بیانو جغزری پیاق پو وقت یوتنا روب چوک چاخسنا شتاخنی پیاق پو ملکم دو چوک درمت چوک شتاخنی پیاق پو چوک درمت شتاخنی جغزری پیاق پو چاق ما چوک شتاخنی پیاق پو داد سوها مالزگا مالسیل لپسنده که چوک چوک نه جاخسنا شتاخنی پیاق پو شروع بودلو شتاخنی پیاق پو سر بنا یا جو جغزری پیاق پو کا کنا اینا دو بین چچا یہ بار محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم